Chapter 11, verse 15 tells us something quite important. باب 11 آیه 15 نکته نسبتاً مهم رو به ما میگه. God wins. خدا پیروزه. Let's read verses 15 through 19. آیات 15 تا 19 رو میخونم. آنگاه فرشته هفتم شیپورش را به صدا درآورد و ناگهان صدایی بلند در آسمان پیچید که میگفت حکومت جهان از آن خداوند ما و مسیح او شده است و او تا ابد حکم خواهند راند. و آن 24 پیر که در پیشگاه خدا بر تخت می نشینند روی بر خاک نهاده و خدا را نیایش کرده گفتند تو را سپاس می گوییم ای خداوند خدای قادر مطلق، ای آن که هستی و بودی، زیرا که قدرت عظیم خود را به دست گرفته ای و سلطنت آغاز کرده ای. قوم ها خشمگین بودند و اینک زمان خشم تو فرا رسیده است. زمان آن رسیده که مردگان داوری شوند، خادمان تو انبیا پاداش بگیرند، هم مقدسین و هم آنان که حرمت نام تو را نگاه می‌دارند، از خرد و بزرگ و کسانی که زمین را به نابودی کشاندند نابود گردند. آنگاه معبد خدا در آسمان گشوده شد و صندوق عهد او در درون معبد مشهود افتاد. و ناگهان برق آذرخش بود که برمیخواست و بانگ و غوغا بود و غرش رعد بود که به گوش میرسید و زمین لرزه بود و تگرگ بی امان بود که پدید می آمد. God wins. خدا پیروز شد. We have in verse 15 through 18 this exalted view of Christ. در آیات 15 تا 18 این جایگاه یا دیدگاه برافراشته شدن عیسی رو می‌بینیم. The kingdom of our Lord حکومت پادشاهی خدای ما and his Christ. و مسیح او. So God's purposes are complete. اهداف خدا به کمال رسید. The enemy is destroyed. دشمن نابود شد. His servants are rewarded. خادمان او پاداش می‌یابند. The nations have been that have bring opposition to God, they have been destroyed. امت‌هایی که به ضد خدا برخاسته بودند ویران شدند. So what I want you to go back into verse 13 and see that 13 is describing the final judgment. میخوام به آیه 13 بریم و ببینیم که چطور آیه 13 این داوری نهایی رو توصیف میکنه. پس این آیه رو میخونم. درست در همان ساعت زمین لرزه‌ای بزرگ در گرفت و 1/10 شهر فرو ریخت و 7,000 تن در آن زمین لرزه کشته شدند و بازماندگان را وحشت فرا گرفت و خدای آسمان ها را جلال دادند. All right, so the final judgment has been finished. داوری نهایی به پایان رسیده. And God's purposes are complete. اهداف خدا به کمال رسیده. We should remain faithful. باید وفادار باقی بمونیم. But we should remain realistic. ولی واقع بین هم باید باقی بمونیم. The offer of God's mercy will expire. رحمت خدا یک روز به پایان خواهد رسید. No one escapes this moment. هیچ کس از این لحظه فرار نمیتونه بکنه. We need a savior. ما نیاز به یک ناجی داریم، نجات دهنده. I want you to look at verse 17. میخوام که به آیه 17 نگاه بکنید. Let's read that again. دوباره این آیه رو میخونم. گفتند تو را سپاس میگوییم ای خداوند خدای قادر مطلق، ای آن که هستی و بود، زیرا که قدرت عظمت خود را به دست گرفته ای و سلطنت آغاز کرده ای. All right, so in the past we've seen who was and is to come. در پیش از اینجا می‌دیدیم که این عبارت اینطور بیان شد. او که بود هست و میآید. But in verse 17 there's something missing. در آیه 17 یک چیزی از قلم افتاده. There's no who is to come. عبارت دیگه و میآید درش نیست. That's because he came. دلیلش اینه که آمده. This is a picture of the day of final judgment. تصویری از روز داوری نهایی است.
he sees the worship. John sees this worship after God begins to reign without any opposition. یوحنا شاهد این پرستش هست وقتی که میبینه خدا حکومت رو به دست گرفته، سلطنت رو آغاز کرده و دیگه ضدیتی در کار نیست. Look at verse 18. با آیه 18 نگاه The کنید. nations raged. قوم‌ها خشمگین Well, بودن. that was the description of chapter 11. خب این تفسیر یا توصیفی از باب 11 هست. But your wrath came, اما زمان خشم تو فرا and the رسیده. time for the dead to be judged came. زمانی که مردگان داوری شوند فرا رسیده. So this is a description of, yet again, just like we saw in chapter 6, where we go through the seals and then we get to the last seal. That last seal is a picture of the final judgment. دوباره مثل آنچه که در باب 6 مشاهده کردیم، وقتی به مهر آخر رسیدیم گفتیم آخرین مهر تصویری از داوری نهایی هست. اینجا هم همونطوره. Then there's an interlude or a transition. و بعد یک وجه انتقال رو میبینیم که اونجا وجود داره. Then we're going to go back and we're going to look at that process one more time, but from another perspective. و دوباره به عقب برمیگردیم و تمام اون رخدادها رو دوباره خواهیم دید ولی از یک زاویه دید دیگر. Now, the sixth trumpet has been blown. حالا 6 شیپور به صدا در آمده. The seventh trumpet blows. هفتمین شیپور هم به صدا در And میاد it gives us a transition. و به ما این انتقال رو نشون میده. And then now we're going to start the perspective all over again. و دوباره برمیگردیم به ابتدای داستان و از زاویه‌ای دیگر اون رو نگاه میکنیم. The bowls will go through that process once again, but from another perspective. و در این زاویه دید دیگر متفاوت و جدید ما شاهد جام‌ها خواهیم بود ولی همون رویداد رو گزارش میکنن از زاویه دید دیگری. So we have, if we're going to use our circular spiral model, اگر بخوایم همچنان از اون مدل دورانی که راجبش صحبت کردیم اینجا هم استفاده کنیم. the six seals is a picture of human history up until the time of God's final judgment. 6 مهر تصویری است از تاریخ بشر که در این دوره میگرده تا به داوری نهایی خدا. We have a transition time. و زمان انتقال رو اونجا میبینیم. Then we're going to look at that picture again, but we're going to look at it closer to the time of God's judgment from another perspective. همون داستان رو از زاویه دید دیگر و این دفعه نزدیکتر نگاه میکنیم تا داوری خدا واقع میشه. The sixth trumpet sounds. ششمین شیپور به صدا در میاد. There's another transition. و یک انتقال دیگه. And then now we're going to look at the final 7 bowls, but these bowls are going to describe the bottom part of the spiral, right before the return of Christ. و حالا به 7 جام نگاه خواهیم کرد که همون داستان داوری خداست ولی مثل این گردباد یا وقتی که پایین خودش مثل یه قیف میرسه کوچیکتر و نزدیکتر میشه، این 7 جام در حقیقت لحظه های بلافاصله قبل از وقوع داوری نهایی خدا رو نشون میده. In each set, in the seals and what we've seen the trumpets and what we'll see in the and the bowls, در همه این بخش ها، چه در مهرها، چه که در شیپورها و چه چیزهایی که در جامها خواهیم دید، there are 2 ways that God receives glory. 2 طریق وجود داره که خدا از این 2 طریق جلال میابه. Through the destruction of the sinners, با نابود کردن and گناهکاران the salvation of his people. و نجات قوم خودش. Those are the 2 ways God gets glory. در این 2 طریق خدا جلال میابه. All right, so now we move into chapter 12. و حالا به باب 12 میرسیم. And we move into our next transition. و اینجا جایی هست که اون انتقال بعدی رخ میده. You know,
Brother, when I read the news about Iran, I see that right now there are so many problems. وقتی که من اخبار مربوط به ایران رو مطالعه میکنم متوجه میشم که همین الان هم مشکلات و مسائل بسیاری در ایران وجود داره. You have social problems with things like drugs and prostitution and the breakdown of the family. مشکلات اجتماعی مثل مواد مخدر، روسبیگری و در هم شکستگی خانواده ها رو باهاش روبرو هستیم. You really have a lot of economic issues with the sanctions, the low value of the currency. خب مسائل اقتصادی هم که فراوان، تحریم ها هست، ارزش پول ملی به شدت پایین اومده. You have environmental problems. I mean, I think a lot of Iran still struggles with a lack of water. مشکلات طبیعی رو کشور باش روبروی جایی هستن که هنوز آب آشامیدنی کافی نیست یا خشکسالی وجود داره. I mean, you have political problems, right? You have some oppression, you have corruption, there's always threats of war. مشکلات سیاسی که دیگه نگیم براتون، از تهدید دائمی به جنگ، فساد سیستم مالی، فساد سیستم غذایی، فساد سیستم حکومتی. And you have religious problems. I mean, there's great persecution in Iran. و همینطور مشکلات مذهبی وجود داره و جفای شدیدی در ایران هست. Iran's not alone. I mean, every nation has some of these problems in various degrees. ایران در این موضوع تنها نیست. هر امتی و هر کشوری، ملتی به هر حال بخشی از این گرفتاری و مشکلات رو در ابعاد مختلف تجربه میکنن. But all of these problems that we have mentioned are from the ground looking around. We're seeing these perspectives from the ground. تمام این مشکلاتی که ما داریم راجع بهش صحبت می‌کنیم از زاویه دید خود ما در مرکز این اتفاقات از پایین داریم نگاه می‌کنیم. But Revelation gives us a view from heaven looking down. کتاب مکاشفه به ما زاویه دیدی از آسمان به زمین میده. Now there's nothing wrong with looking at things from the ground, from our perspective. هیچ مشکلی وجود نداره که ما با زاویه دید خودمون در جایی که زندگی میکنیم از پایین همین روی این زمین به مسائل نگاه کنیم. But the cause of these problems and the answer to these problems are not found on the ground. They are found from above. ولی دلایل این مشکلات و یا پاسخ برای این مشکلات در این زمین و این جهان یافت نمیشه بلکه در آسمان. So the issue for us as biblical Christians is our problems have their beginning in sin. برای ما به عنوان مسیحیان کتاب مقدسی که کلام خدا مرکز باورهای ماست، مشکلات ما نقطه آغازینش در گناه هست. So sins of individuals and also sins of the nations. گناه فردی و همینطور گناه جمعی در میان امتها. Sin impacts societies, families, nations, even the world. گناه اجتماع، خانواده ها، طبیعت و حتی کل جهان رو در بر میگیره. Sometimes we're caught in the consequences of our own individual sins. گاهی ما درگیر پیامدهای گناهان فردی خودمون هستیم. But sometimes we're caught in the consequences of others people's sins. گاهی هم ما در وسط پیامد گناهانی هستیم که دیگران مرتکب شدن. And then sometimes we're just victims of a world that is broken by the presence of sin. و گاهی هم ما فقط قربانیان زندگی در جهانی سقوط کرده توسط گناه هستیم. So the key is the word sin. پس کلید اینجا واژه گناه هست. The church is a part of this struggle in the world. کلیسا بخشی از این کشمکش در جهانه. So chapter 12 talks about this idea. باب 12 در رابطه با این ایده صحبت میکنه. With the view of Satan and his role in the presence of sin.
با دادن این تصویر از شیطان و نقش او در حضور گناه در جهان. So let me just review. بذارید یادآور بشیم. We have individual consequences for sin. پس ما پیامدهای شخصی و فردی گناه رو We می‌بینیم. suffer under the consequences of somebody else's sin. گاهی ما به خاطر گناهان اشخاص دیگر رنج میبریم. And we suffer from the brokenness of the world around us because of the presence of sin. برخی رنج‌های ما هم به خاطر سقوط جهانی است که در اون زندگی می‌کنیم و گناه باعث سقوط اون شده. But behind all of that, in various degrees and ways, is the person of sin, which is Satan. اما در پشت هر یک از اینها در ابعاد عمیق و گسترده شخص گناه یعنی شیطان حضور داره. And so this is what this next section of Revelation is going to explore, the ways of the spiritual influences and motivations that impact our world around us. این موضوعی هست که این بخش پیش رو از اینجا به بعد در کتاب مکاشفه برای متن‌هایی که بررسی خواهیم کرد مورد نظرش هست. تأثیر نیروهای تاریکی و شیطان در اتفاقات و مشکلات و رنج‌ها در این جهان. Okay, so let's get into the text, chapter 12, verses 1 through 6. به باب 12 میریم، آیات 1 تا 6 رو میخونم. آنگاه نشانی عظیم و شگرف در آسمان پدیدار شد. زنی که خورشید به تن داشت و ماه زیر پا داشت و تاجی از 12 ستاره بر سر داشت. زن آبستن بود و فریادش از درد زا و عذاب زاییدن بلند بود. آنگاه نشانی دیگر در آسمان پدیدار شد. اژدهایی سرخفام و عظیم که 7 سر داشت و 10 شاخ و 7 تاج بر سرهایش بود، دمش 1/3 ستارگان آسمان را جاروب کرد و بر زمین فرو ریخت. اژدها پیش روی آن زن که در آستانه زایمان بود ایستاد، بدان قصد که فرزند او را تا به دنیا آمد ببلد. آن زن پسری به دنیا آورد، فرزندی ذکور که با عصای آهنین بر همه قوم‌ها فرمان خواهد راند. و فرزند او ربوده شد و نزد خدا و پیش تخت او فرستاده شد. و زن به بیابان به جایی که خدا برای او مهیا کرده بود گریخت تا در آنجا از او به مدت 1260 روز نگهداری کنند. Okay, so we're going to read the rest of this chapter in just a moment, but I wanted to pause for a moment. ادامه این باب رو تا چند لحظه دیگه مطالعه خواهیم کرد، ولی اینجا میخوایم توقف کنیم. It would be helpful کمک خواهد کرد as Milad reads the rest of this chapter وقتی که من ادامه این باب رو براتون میخونم that you see this as a story. این رو به عنوان یک روایت و داستان در نظر بگیرید. So you're going to want to find the characters of this story. شخصیت هایی رو در این داستان کشف خواهید کرد and watch how these characters reflect, and I'm going to give you the key then to understanding this chapter, how they reflect the story of human history. و به شما یک کلیدی خواهم داد برای اینکه چطور این شخصیت ها رو درک بکنید و ببینید که این اشخاص، این شخصیت ها چه نقشی در تاریخ بشر ایفا میکنن. Okay, so let's go ahead and begin in verse 7 and read to the end of the chapter. And I really want you to, because this is a story. This is a story of human history. So you're looking for the characters and you're looking for the drama, the plot of the story. خب من از آیه 7 تا پایان این باب رو میخونم و از شما خواهش میکنم که به این متن به عنوان یک داستان و روایتی از تاریخ بشر گوش کنید و در اون شخصیت‌ها و اون داستان رو تشخیص بدید. و ناگهان جنگی در آسمان در گرفت. میکائیل و فرشتگانش با اژدها جنگیدند و اژدها و فرشتگانش در برابر آنان به پیکار ایستادند، اما شکست خوردند و پایگاه خود در آسمان از دست دادند. اژدهای بزرگ به زیر افکنده شد، همان مار کهن که ابلیس یا شیطان نام دارد و جمله جهان را به گمراهی می‌کشاند. هم او و هم فرشتگانش به زمین افکنده شدند. آنگاه صدایی بلند در آسمان شنیدم که میگفت: اکنون نجات و قدرت و پادشاهی خدای ما و اقتدار مسیح او فرا رسیده است،
زیرا که آن مدعی برادران ما که شبانه روز در پیشگاه خدای ما بر آنان اتهام میزند به زیر افکنده شده. آنان با خون بره و کلام شهادت خود بر او پیروز شدند، زیرا که جان خود را عزیز نشمردند حتی تا به مرگ. پس شادی کنید ای آسمان ها و ای ساکنان آنها. اما وای بر تو ای زمین و وای بر تو ای دریا، که ابلیس با خشم بسیار بر شما فرود آمده است، زیرا که میداند فرصت چندانی ندارد. و چون اژدها دید که به زمین فرو افکنده شده است، به تعقیب آن زن پرداخت که فرزند ذکور زاده بود. اما دو بال آن عقاب بزرگ به آن زن داده شد تا به جایگاهی در بیابان پرواز کند که برای او مهیا شده بود و در آنجا دور از دسترس آن مار زمانی و زمانها و نیم زمانی از او نگهداری شود. آنگاه مار از دهان خود آبی به سان رود جاری ساخت تا در پی آن زن روان شود و سیلاب او را با خود ببرد. اما زمین به یاری زن آمد و دهان گشود و سیلاب را که اژدها از دهان خود جاری ساخته بود فرو خورد. آنگاه اژدها به زن خشم برد و عزم آن کرد تا بار دیگر با فرزندان او بجنگد، یعنی با آنان که احکام خدا را اطاعت می‌کنند و شهادت عیسی را نگه می‌دارند. و اژدها بر شنهای کنار دریا ایستاد. Wow, what a crazy story. چه داستان محشری. Well, we only have a few moments before we end this session, but I want to at least introduce some of the characters. چند دقیقه بیشتر تا پایان این جلسه برای ما باقی نمونده، اما حداقل میخوام این شخصیت ها رو به شما معرفی کنم. So the first character is the woman. اولین شخصیت زن هست. So I want to say that this is not Mary. میخوام بگم که این مریم نیست. The entire story doesn't fit with what we know about Mary. تمام این داستان با آنچه که ما درباره مریم میدونیم همخوانی نداره. But especially verse 17. اما مخصوصاً آیه 17 where the woman where the enemy comes to make war with the rest of her children. جایی که دشمن اژدها میخواد بیاد و با فرزندان این زن بجنگه. I think it's better to see this mother is God's covenant people. فکر میکنم بهتره که این زن رو به عنوان مردم عهد خدا ببینیم. Which include both the people of the Old Testament and the New Testament. که شامل هم قوم خدا در عهد عتیق و هم در عهد جدید میشه. Now, you think about in all the places in the Bible, both Old and New, where there is a connection with God's people as described like women. میتونید جاهایی رو به ذهن بیارید و یا بررسی بکنید که چه در عهد عتیق و چه در عهد جدید وقتی به قوم خدا اشاره میشه اونها رو به زن تشبیه میکنه. One of the clearest is Isaiah 54:1. که از واضح ترینش اشعیا 54:1 هست. So let's turn there and let's read that passage. خب با هم به کتاب اشعیا باب 54 آیه 1 رفتیم و این آیه رو میخونم. ای نازا که نزاده ای، شادمانه بسرا، ای که درد زا نکشیده ای، بانگ شادی سر داده و فریاد بلند برآور. زیرا خداوند میگوید فرزندان زن بیکس از فرزندان زن شوهردار زیاده تر خواهند. Okay, so both times in verse 1 we see Israel described as a woman who cannot have children. دو بار در آیه 1 می‌بینیم که اسرائیل به زنی نازا توصیف و تشبیه شده. But then the promise is that one day she will produce children. وعده این هست که روزی این زن فرزندان خواهد داشت. So when we come back for the next session, we're going to talk about how the woman in Revelation 12 is a fulfillment of the prophecies that anticipate the church. وقتی که برگردیم در جلسه آینده بیشتر راجع به این موضوع صحبت خواهیم کرد که چطور این زن که در مکاشفه باب 12 از او نام برده میشه تحقق وعده است که داده شده که در نهایت میتونه منتهی بشه به مفهوم کلیسا.